سابروتین یوتم. بحث امروز ما در مورد سابروتین یوتم هستش و میخوام کامل در مورد این باهاتون صحبت کنم و یک مثال و دو تا مثال در واقع در موردش حل کنم. خیلی خب بعضیا که اسم سابروتین یوتم رو میشنون و وارد این سایت میشن، یه قسمت اینجا وجود داره پریسکرایب تمپرچر. وقتی این کلمه رو میبینن فکر میکنن که، البته به اشتباه فکر میکنن که سابروتین یوتم مربوط به باندری کاندینیشن انتقال حرارتی هستش، یعنی باندری کاندینیشن تمپرچر هستش. خب این فکر کاملا اشتباه هستش، چون تمام باندری کاندینیشن ها همونطور که در جلسه اول و دوم بهتون توضیح دادم، همه باندری کاندینیشن ها مربوط به سابروتین دیسپ هستن و تو اونجا باید تحلیلش کنیم و این اشتباه و این فکر کاملا اشتباهه که فکر میکنید سابروتین یوتم هم مربوط به همون سابروتین دیسپ که همون باندری کاندینیشن ها باشه. خیلی خب، پس تمام باندری کاندینیشن، پرونده این رو ببندم، تمام باندری کاندینیشن ها مربوط به سابروتین دیسپ هستش. ولی خب در سابروتین یوتم مربوط به چیه؟ وقتی وارد سایت آواکوس خودمون بشیم، اینجا اولین چیزی که میبینیم، من بهتون گفتم این کادر آبی رنگ که خیلی خلاصه اومده به ما توضیح داده، سابروتین یوتم مربوط به پری دیفایند فیلد ها هست. خیلی خب، اولین چیزی که اینجا بر ما وجود داره، اون چیزی که بعد سابروتین برای خودت بنویسی و میتونی ازش استفاده کنی، تمام این چیز ماژول هایی که وجود داره مثل قبلی هستش، به غیر از این دوتا که این دوتا رو الان کامل بهتون توضیح میدم. یعنی اینا رو خب اومدیم با هم دیگه صحبت کردیم، بهتون توضیح دادم و میتونید برید از این پایین توضیح کاملش رو بخونید. خیلی خب، فقط این دوتا فرق داره که الان بهتون توضیحش میدم. تمپ در واقع اون مقدار دما در نقاط مدلمون هستش. خب NSESPT چیه؟ اون سکشن والوی های ما هستن. سکشن والوی، حالا بذارید توضیح در موردش بدم. هر نود ممکنه چند تا سکشن والوی نیاز داشته باشه و باید مقادیر این سکشن والوی رو براش مشخص کنیم. حالا سکشن والوی چیه؟ مثلا ما یک جسم سه‌بعدی داریم، وقتی میایم المان سالیدمون رو میخوایم مش بزنیم، در راستای ضخامت هم المان‌های مختلفی قرار میگیره. خیلی راحت رفتار در راستای ضخامت رو میتونیم مشخص کنیم. مثلا رفتارش طبیعتاً حالا خطی باشه، نوسانی باشه، رفتار در راستای ضخامت بر ما کاملا مشخصه در جسم سالید. اونو خیلی راحت میایم مش میزنیم و ازش استفاده میکنیم. اینجا اون سکشن والویی که داره بر ما برابر با 1 هستش، چون رفتار در راستای ضخامت مشخصه. اینجا سکشن والویی که داره بر ما کاملا 1 هستش. ولی خب در جسم شل و در جسم بیم، چون در راستای ضخامت رفتارش مشخص نیست، سکشن والویی که داره اینجا برابر با بیشتر از 1، یعنی هر عددی بیشتر از 1 اگر باشه، اینجا جسم ما هم میتونه شل باشه هم میتونه بیم باشه. اگر توضیح کاملش رو میخواید حتما بیاید اینجا ببینید. حالا اینجا توضیح هم داده که مثلا اگر شل باشه، اگر بیم باشه، اینجا اون سکشن والویی که داره حالا مثلا بیشتر از 1 هستش و اگر هم 1 باشه جسممون قطعا سالید هستش و باید در واقع اینجا از سالید استفاده کنیم که اینجا کامل توضیحش هست. میتونید بیاید اینجا بخونید و ازش استفاده ببرید. خیلی خب، برم تو قسمت آواکوس خودم و سوال رو براتون حل کنم و میخوام 2 تا سوال، یکیش سالید باشه، یکیش هم در واقع اون پلیت باشه، براتون حلش کنم و بهتون توضیح بدم. خیلی خب، در مدل پارتش قرار دارم. کریت پارت رو میزنم و شروع میکنم به تحلیل خودم. خیلی خب، نامی که میخوام بهش بدم نام سالید هستش. اینجا اول سالید رو میخوام براتون تحلیل کنم. البته هم CAE تحلیل میکنم، هم اون رو به صورت ساب روتین در واقع میام تحلیلش میکنم که هر دوتاشو داشته باشید. 3D deformable solid extrusion و اینو من بذارید براتون بدم 400 که به این صورت براتون تغییر کنه. کانتینیو رو میزنم و شروع میکنم به تحلیل خودم. خیلی خب، اینجا واسه مستطیل براتون استفاده میکنم. ابعادی که داره برام هستش 150 در 100. اوکی رو میزنم اینتر و بعدی هم طبیعتا منفی 150 در منفی 100 هستش. اینتر رو میزنم و ایجادش میکنم. خیلی خب، میام اینجا کامل داشته باشه. حالا میتونید برای خودتون حالت یوزر دیفاین درش بیارید. اینجا برای من نیاز نیست، من اینجا یه عدد بهش بدم برای من کافی هستش. خیلی خب، این میشه 200 برای ما. بذارید اینتر رو بزنم و اینم برای من باید بشه 300. خیلی خب، پس به این صورت 200 در 300 شده. حالا میای از این قسمت بیرون دان رو میزنی، از تو ضخامتش رو میخواد. ضخامتی که داره برای ما هستش 1 رو براتون باید بزنم، ضخامتش 1 هستش. اوکی میکنم و ایجادش میکنم. خیلی خب، این از جسم سالیدی که براتون تحلیلش کردم. حالا باید برم و در قسمت پراپرتی متریال لازم رو بهش بدم. خیلی خب، فرقی که اینجا با اون داره، یه اکسپنشن هم باید اینجا براش تعریف کنی. الاستیک مدول یانگش اینجا من براتون میدم 210 ای به توان 3 ما هستش. اون خب متریال فولاد ما هستش دیگه. و یه متریال دیگه که اینجا باید براش در نظر بگیرم همون اکسپنشن ما هستش. ضریب اکسپنشن فولاد هم حالا میتونید برید خودتون ببینید. من اینجا تقریبا براتون میدم 9.6 در واقع 9.6 ای به توان منفی. یه چنین عددی هستش که حالا شما میتونید برید و از اینترنت برای خودتون در بیارید و ازش استفاده کنید.
خیلی خوب این رو براتون میزنم، اوکی میکنم. این از پراپرتی که براش در نظر گرفتم. حالا وارد سکشنش میشم. سکشنی که داره خب سالید هستش، هوموژن، کنتینیو. متریال هم متریالیه که ما هستش دیگه. این اوکی رو میزنم و وارد ازاین سکشنش میشم. حالا میتونید اینجا برای خودتون ست تعریف کنید یا میتونید این کارو انجام ندید. من این کارو انجام میدم و ست رو تعریف میکنم. ست سالید ما هستش. یه ست سالید اینجا براتون میزنم، کل مجموعه رو انتخاب میکنم، دام میکنم. خیلی خوب. سکشن یکت رو میخوای در واقع به قطعه اعمال کنی؟ بله میخوام این اتفاق بر من بیفته، اوکی رو میزنم. قطعه که ثبت شد یعنی متریال داره و میتونی در واقع استفاده کنی و متریال به قطعه اعمال شده. خیلی خوب. بعد از مدول پراپرتی وارد مدول اسمبلی میشم. در مدول اسمبلی فقط بعد اون قطعه رو بیارید، فقط به حالت ایندیپندنت بذارید و اوکی رو بزنید و ایجادش کنید. پس اینم از مدول اسمبلی که کامل بهتون توضیح دادم. در مدول استپ بعد اون استپ لازم رو براش تعریف کنید. استپی که اینجا میخوام تعریف کنم خب استپ استاتیک جنرال هستش دیگه. خیلی خوب. استاتیک جنرال رو براتون انتخاب میکنم، از نوع جنرال باشه. کانتینیو رو میزنم. فقط حواسمون اینجا باشه که اینو باید روی 1/10 بذاریم که توی استپ به من جواب نده و تو چند تا اینکریمنت بیاد این کار بر من انجام بده. اینکریمنت‌ها شد با این کار بیشتر میکنید. خیلی خوب. اینو براتون در نظر میگیرم. اینم تایم پیریودش 1 باشه بر ما و اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. این از مدول استپ. خیلی خوب. وارد مدول لود خودم میشم. در مدول لود اینجا باید اون پریدیفاین فیلد اون باندری کاندینیشن رو براش تعریف کنه. خیلی خوب. اولین باندری کاندینیشن به کل این قطعه هایی که این در واقع گوشه هستش رو براتون انتخاب میکنم. خیلی خوب. مکانیکال سیمتری رو براتون میزنم، کانتینیو میکنم و کل این گوشه های این قسمت رو باید براتون انتخاب کنم. این 4 تا گوشه. من سریع این کار رو براتون انجام بدم. خیلی خوب. گوشه هاشو بیاد به این صورت برای خودتون انتخاب کنید و حالا وارد اون قسمت و دان رو که بزنید اینجا براتون میخوام این انکستر باشه و کاملا بر من سیمتری و کاملا بر من ببنده در تمام جهات. اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. این از این کاری که براتون انجام دادم و باندری کاندینیشنی که براتون ایجادش کردم. خیلی خوب. قسمت بعدی که اینجا باید بهتون توضیح بدم اون پریدیفاین فیلدش هستش. خیلی خوب. پریدیفاین فیلد رو میخوام اینجا براتون تعریف کنم. تو استپ 1 که نه نمیخوام ایجاد بشه. اول میخوام تو اینیشیال براتون ایجاد کنم و بعدش برم تو استپ 1 براتون یک دمای اولیه هم داشته باشه برام. خیلی خوب. وارد آردر خودم میشم، تمپرچر رو میزنم، کانتینیو میکنم، یک دمای اولیه به کل مجموعه میخوام بهش بدم، دان رو میزنم و اینجا حواستون باشه که ببینید این قسمت یوزر دیفاین برام باز نشده و نمیتونی استفاده کنی. اینجا فقط یک فایل اینجا وجود داره که میتونی از بیرون برای خودت، مثلا فایل اکسلی اگر داری، هر چی که داری میتونی اینجا برای خودت بیاری. البته من کامل در مورد پریدیفاین فیلد در قسمت آموزش سفت و سد آباکوس کامل باهاتون صحبت کردم و بهتون توضیح دادم. اگر میخوای بری و اطلاعات اولیه در مورد پریدیفاین فیلد داشته باشی حتما بزن روی این ویدیویی که اینجا براتون قرار میدم و حتما برو ببین و از پریدیفاین فیلد برای خودت کامل یاد بگیر. پس به این صورت اینو روی دایرکت قرار میدم و اینم روی کانستانت فقط میتونیم قرار بدیم دیگه. یعنی فقط میتونیم بهش بگیم اون به صورت ثابت بهش وارد کن اون دمایی که میخوای بهش بدی. خیلی خوب. مگنیتیودی هم که داره اینجا من براتون از سی استفاده میکنم. شما هر عددی که مد نظر هستون میتونید برای خودتون بدید. اوکی رو میزنم. این از دمای اولیه‌ای که به این کار داد. خیلی خوب. حالا بعد یک پریدیفاین فیلد به استپ 1 براش بدم. خیلی خوب. وارد آدر تمپرچر خودم میشم. در استپ 1 میخوام یک پریدیفاین فیلد بهش بدم که حالا کانتینیو رو میزنم براتون و به حالت 2 تا میخوام ایجاد کنم دیگه. یکیش سی ای باشه برام و یکیش هم اینجا میخوام براتون ساب روتین بدم. اول پس سی ای رو براتون بزنم. به کل مجموعه باز میخوام این کار براتون انجام بدم. دان رو میزنم. اینجا میتونی حالا بله حالت یوزر دیفاینش اینجا برای من فعال شده و میتونی اینجا حالت یوزر دیفاین رو برای خودت استفاده کنی و اینجا حالا کانستانتش که همون ثابت هستش. حالا میتونی اینجا برای خودت آنالیتیکال فیلد بدی و اون رو هم به صورت امپلیتیود برای خودت تعریف کنی. خیلی خب. من اول وارد طول خودم میشم. اینجا میخوام یک آنالیتیکال فیلد براش تعریف کنم. کرییت رو میزنم. از نوع اکسپرشن باشه کانتینیو میکنم و پریدیفاین فیلدی که اینجا میخوای برای خودت باشه رو اینجا باید تعریف کنی. خیلی خب. من سریع براتون مینویسم که اون تابع ما چی هستش، بعدش در واقع بهتون توضیح میده. خیلی خب. در قسمت آنالیتیکال فیلد بیاید اینو تابع رو برای خودتون بنویسید. سینوس پی ایکس در تقسیم بر 150 در سینوس پی وای تقسیم بر 100. خیلی خب. این قسمت آنالیتیکال فیلد ما بود که اومدم اینجا براتون نوشتم و اوکی رو میزنم و ایجادش کردم. خیلی خب. حالا بعد بیام اینجا و اینو رو حالت آنالیتیکال فیلد 1 براتون قرار بدم. این چیزی که اینجا برام وجود داره. خیلی خب. باید رمپ امپلیتیودش هم براتون تعریف کنم. اینجا این رو میزنم. امپلیتیود همونطور که بهتون توضیح دادم از حالت پریودیک باشه. کانتینیو رو میزنم و اینجا اگر این رو نمیدونید در قسمت اول من کامل رفتم در موردش بهتون توضیح دادم. مربوط به یک سری فوریه هستش که اینجا میتونید ازش استفاده کنید. اگر این رو هم بزنید و این رو در واقع کلیک کنید روی این صفحه وارد خود سایت آباکوس میشه و اینجا کامل اون سری فوریه رو براتون آورده، میتونید ازش استفاده کنید. خیلی خب. من در مورد اینا باهاتون در قسمت اول صحبت کردم و میتونید برید قسمت اول ما رو ببینید. بعد
وارد این قسمت بشید که کامل اینو متوجه بشید. خیلی خب من اینجا سرکل فرکانسی که وجود داره من اینجا براتون میدم 10 در پی بعدی باشه دیگه، 10 در پی. حالا پی که اینجا برام مشخص نیست، 3.14 در 159 بهش میدم. اینم بذارید بزنم 14. خیلی خب پس این عدد رو براش در نظر میگیرم چون عدد پی اینجا برام مشخص نیست، اگر بزنم شاید غلط بگیره برام. استارتینگ تایمی که داره خب 0 هستش، اینم برام 0 هستش. آی هم که داره آیش من 1 و 0 براتون میزنم. خیلی خب اینا براتون در نظر گرفتم طبق اون سری فوریا. حالا بعضی الان اینو گیج میشن اینجا، برید قسمت اول رو ببینید و این سری فوریه‌اش متوجه بشید. خیلی خب اینو 1 و 0 براتون میزنم، اوکی میکنم. اینم باید برامش رو حالت امپی 1 براتون قرار بدم. پس اومدم تابعی که مورد نظر بود و به صورت ضریب دو تا تابع انالیتیکال فیلد و امپلیتود براتون قرار دادم و اینم همون حالت کانستانت براتون میذارم و مقداری هم که داره بذارید مقدارش همون براتون بذارم. حالا مثلا مقدارش رو خورده بیشتر کنم، مقدارش من براتون میدم 100، یعنی مگنیتیودی که داره اینجا برام 100 باشه. خیلی خب اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. خیلی خب حالا برام با قسمت مش زنی خودم قرار بگیرم. مشی که داده به ما مش استراکچر هستش. اینجا مشی که میزنم 15 ها ببینم، خب نه مش ریستری میخوام بزنم، مثل 5 رو براش در نظر میگیرم، اوکی میکنم و ایجادش میکنم. خیلی خب وارد این قسمت میشم. بله استراکچر هیکس باشه برای ما و اینجا میام این قسمت کلش رو براتون انتخاب میکنم، دان رو میزنم. خب 3D باشه چون استاتیک جنرال هستش، استاندارد لینیر ریدیوس اینتگریشن باشه. خیلی خوب اوکی رو میزنم و این مش رو براش میزنم که ببینید چون مش خوبی به ما داده و میتونید از این مش برای خودتون استفاده. اینم از مش زنی کار که بهتون توضیح دادم. حالا وارد ماژول جابش میشم و اینجا باید اون مدلی که داریم رو به دو قسمت براتون تقسیم کنم. خیلی خوب اینجا میام از قسمت رینیم براتون استفاده میکنم. این مدلی که هستش اینجا مدل CAE بوده برای ما، اینجا می نویسم که قاطی نکنم، اوکی رو میزنم و یک کپی از همین مدل باید بگیرم و یک مدل ساب روتین یا یوتم براتون میزنم. خیلی خوب یوتم هم براتون انتخاب میکنم که این مدل ساب روتین ما هستش دیگه، حواسمون به این گزینه باشه. خیلی خوب اوکی رو میزنم. پس این دو تا مدلی که براتون ایجاد کردم، حالا میام جاب های مورد نظر رو براش تعریف میکنم. جاب یکی که اینجا میخوام براتون تعریف کنم مربوط به جاب CAE ما هستش. اینجا مدل CAE رو براتون انتخاب میکنم، کانتینیو رو میزنم و حالا مثلا میخوایم موازی سازی هم انجام بده که اون جواب بیشتر زیاد طول نکشه. من اینجا اینا براتون انتخاب میکنم. خب CAE ما هستش دیگه، اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. اینم از مدل CAE که بهتون توضیح دادم. خیلی خب جاب دویی که میخوام براتون تعریف کنم، خب جاب ساب روتین ما هستش. اینجا براتون مینویسم ساب که مربوط به همون ساب روتین ما باشه، مدل یوتمپ ما باشه، کانتینیو رو براش میزنم و فقط اینجا باید اون اتچ کردنم براش انجام بده که من قبلا یک فایل براتون آماده کردم. میام اینجا فایلش خالی هستش، در واقع فایل زیاد چیزی هم نیست برای ما. خیلی خب فایل دات فور که اینجا هستش، ببینید این فایل هستش. یوتمپ رو براتون انتخاب میکنم، اوکی رو میزنم و اوکی میکنم. خیلی خب این از مدل ساب روتین. البته فقط تو ساب روتین، تو مدل ساب روتین، مدل CAE که همون مدل CAE دستش ند. مدل ساب روتینی که اینجا هستش، مدل CAE همونه مدل ساب روتین. فقط بعد برم تو قسمت لودش و اینجا قسمت پریدیفاین فیلد وارد بشم. تو اینیشیال پیج، اونی که تو اینیشیال تعریف کرده بود، اصلا بر ما اگر دقت کرده بودید اصلا یوزر دیفاین نداشت، فقط تو اینجا بعد حالت یوزر دیفاین باشه برای ما. خیلی خوب ادیت رو میزنم و اینجا فقط اینو بعد به حالت یوزر دیفاین براتون در نظر بگیرم. حالا مثلا میگه یوزر دیفاین هم که میخوای اینجا استفاده کنیم، اون یوزر دیفاین یوتمپ تو هستش و باید از قسمت یوتمپ استفاده کنیم. خیلی خوب پس این از حالت یوزر دیفاین قرار دادن این پری دیفاین فیلد خودمون. اوکی رو میزنم و به این صورت براتون در نظر گرفتم. پس فرقی که مدل ساب روتین و مدل CAE داشت فقط در همین قسمت ماژول لودش هستش. خیلی خب اینم از لودی که براش در نظر گرفتم. حالا برم و قسمت ساب روتین کار هم براتون بنویسم. خیلی خب مدل ساب روتین رو براتون باز میکنم. بذارید براتون بازش کنم که داشته باشیدش. اینجا این مدل ساب روتین کاملا خالی هستش همونطور که بهتون گفتم. بعد برم و تو سایت یوتمپ براتون ساعت یا اوکوس براتون قرار بگم. این چیزی که اینجا هستش مثل مثالای قبلی که بهتون توضیح دادم، یک کنترل C میکنید، میایید اینجا برای خودتون کنترل V میزنید که به این صورت داشته باشیدش. خیلی خوب این از چیزی که اینجا براتون ایجاد کردم. حالا بعد اون تابع مورد نظر رو برای خودتون اینجا بنویسید. بذارید من بزرگش کنم که الان کامل داشته باشیدش. خیلی خوب تابعی که اینجا داره رو من سریع، تابع زیاد سختی نیست، سوال زیاد سختی نمیخوام براتون حل کنم. خب طبیعتا یه دونه پریدیفاین فیلد در ماژول استپ داشتیم دیگه، خیلی بر ما سخت نمیشه. خیلی خب من سریع براتون مینویسم، بعدش کامل بهتون توضیح میدم که چیکار کردم. ران. خیلی خب این چیزی هستش که اینجا براتون نوشتم، الان کامل بهتون توضیح میدم. زدم دو تا پرینت بگیره، یکی پرینت بگیره از سکشن والو، همون NSECPT ما هستش که کامل بهتون توضیح دادم. البته حواسمون هستش دیگه چی بعد به ما جوابش چی هستش، جوابتو باید بدونید اینجا، چون از جسم سالید براتون استفاده کردم همونطور که در اول کار بهتون توضیح دادم. چون اینجا جسم ما جسم سالید هستش،
اون چیزی که اینجا به ما باید بده خب یک هستش، یعنی عددی که باید به ما بده یک هستش. حواسمون باشه که به ما میده این کار انجام میده یا نه. و اینجا گفتم که کدش هم برای من یا کوردینیتی هم که داره برای من پرینت کن برای من و ایجادش کن. خیلی خب پس اینجا اومدم براتون پیو تعریف کردم همونطور مثل قبلا آ سینوس 1 در 2 بعدش تایم 1 بعدش اومدم ایکس ایگرگ و زد رو تعریف کردم. در قسمت‌های قبل زد رو تعریف نمی‌کردیم. چرا؟ چون جسم ما سالید نبود. اینجا چون همیشه شل اومدم تعریف کردم، شل هم خب طبیعتاً زد نداره دیگه. واسه قسمت زد نیاز نیست که تعریف کنی. ولی در جسم سالید حتما باید زد براش تعریف کنی، چون در محور زد هم حرکت میکنه و ایجاد شده برای ما. پس چون جسم مستعلیت بود اومدم زد رو براتون تعریف کردم و اینجا سیکشن والوی هم که با میده بعد یک باشه و اون تابعی هستش که اینجا براتون تعریف کردم. حالا تابعش اینجا مثلا بوده کوسینوس 10 پی تی در سینوس پی ایکس تقسیم بر 150 در سینوس پی وای 100. خیلی خب اینو براتون در نظر گرفتم. البته یه 100 هم بهش بدم بد نیست برای ما، یعنی اون عددی که بهش میدم 100 هم باشه. بذارید اینو براتون 100 در نظر 100 هم باید بهش بدم دیگه، چون در قسمت تمپی که اونجا براش وارد کردم 100 داده بودم بهش دیگه. خیلی خب پس این تابعی هستش که براتون در نظر گرفتم در قسمت تمپ 1. خیلی خب کنترل اس رو میزنم و کامل براتون سیوش میکنم. در قسمت ساب روتین و سی ای خودم قرار میگیرم. اول برم مدل سی ای رو براتون جاب بگیرم ببینم چی به من میده. خیلی خب میام اینجا وارد جاب خودم میشم. دو تا جاب براتون تعریف کرده بودم دیگه، سی ای و ساب. خیلی خب سابمیت سی ای رو میزنم ببینم ایرور من میده یا نه. رانینگ شده و ایروری هم به ما نداده. صبر میکنیم تا جوابش هم به ما بده و ببینیم چه جوابی هستش که برام ایجاد بشه. خیلی خوب کامپلیت شده. وارد ریزالت کار بشم. بذارید اینو بزرگ کنم که داشته باشیدش. ببینید به این صورت برام تغییر میکنه. اون چیزی که اینجا وجود داره میتونید ببینیدش که تغییراتش چه هستش. خیلی خوب این از مدل CAE که اومدم براتون کامل توضیح دادم. وارد ماژول جاب خودم بشم و بیام مدل ساب روتینم براتون سابمیت کنم ببینم چی میشه. خیلی خوب به حالت رانینگ در اومد. هیچ اروری هم به ما نداده. بریم ببینیم چه اتفاقی برای این کار میفته. خیلی خوب کامپلیت شده. برم جوابی که داره ببینیم. بذارید اینجا کامل بزرگش کنم. وارد قسمت ریزالت کار میشم. این رو که بزنم ببینید کامل داره به این صورت بر من ایجاد میشه. وارد قسمت ویو پورت خودم میشم. یه دونه کرییت براتون میزنم و اینجا ورتیکال براتون. ببینید به این صورت بر من ایجاد شد. حالا هر دوتاش مربوط به ساب روتین هستش. یکیشو عوض میکنم اینجا. بذارید این رو براتون بذارم رو حالت CAE که کامل داشته باشیدش. به حالت CAE در آوردمش. این رو میزنم. ببینید اعدادی که داره کاملا با هم یکی هستش. 2.366 2.366. این یکی CAE این یکی هم ساب روتینه دیگه، همونطور که دارید در اینجا میبینید دیگه. جاب CAE جاب ساب روتین. خیلی خب پس کامل جوابش با هم دیگه برابر شده و اون پس چیزی که تابعی هم که دادیم اون ساب روتین هم که نوشتیم اینجا میگه کاملا برابر هستش. بذارید حالت یوش رو هم بذارم ببینید. اینم بذارم رو حالت یو که یوش به این صورت برامو تغییر میکنه. در هم CAE و هم ساب روتین به این صورت میای برای خودت مینویسی و ازش استفاده میکنی. پس این از حل سوالات. بذارید من برم و در قسمت لاگش قرار بگیرم. بذارید اینجا وارد این قسمت بشم. این فایل لاگی هم که نوشتم براتون میارم حالت نوتپد براتون بازش میکنم. ببینید اینجا کوردینیتی که داره خب منفی 150 و 100. بعد سیکشن والویی که داره همونطور که بهتون گفتم چون جسم سالید هستش هر بر من آورده یک و تمام المان ها سیکشن والویی که دارن یکه چون جسم سالید. حالا من برام جسم پلنار یا جسم پلیت رو براتون حل کنم. اونجا ببینیم اون چیزی که به ما میده چیه. خیلی خب و اینم در واقع اون کوردینیتش هستش دیگه. یک و منفی 150 و 95. حالا اون المان های مختلف اونجا اومده برای من کوردینیتاشو داده و میتونید ازش استفاده کنید. اینجا سیکشن والوی برای من مهم بود که یک باشه. خیلی خب اینم از این کاری که براتون توضیح دادم و بهتون گفتم چیکار باید انجامش بدید. خیلی خب حالا آواکوس کاملا برام تازه هستش و برم و قسمت کرییت پارت قرار بگیرم. اینجا من پلنار براتون میزنم. 3D باشه، دیفورمیبل باشه، شل باشه حالا. و اینم براتون سری میدم 400 کانتینیو رو میزنم. اینجا وارد این قسمت میشم. 150 و 100 رو براش در نظر میگیرم و منفی 150 و منفی 100 رو بهش میدم. کانتینیو میکنم. میام در قسمت اینجا قرار میگیرم که کامل شکل رو داشته باشید. حالا میام ابعاد لازم رو بهش میدم. ابعادی که داره 200 هستش این هم تقریبا باید برام باشه 300 رو براش میزنم. اوکی میکنم و حالا از این قسمت میام بیرون که کامل برام شل بشه شکل. خیلی خوب وارد ماژول پراپرتیز شدم. در ماژول پراپرتی مکانیکال الاستیک مدول یانگی که داشتم برام من بود 210 ای به توان 3. خب استیل بوده برام ما فولاد بوده. بعدش اومدم از قسمت مکانیکال اکسپنشن رو براش تعریف کردم. اکسپنشنی که داشت 9.6 دادم در منفی 6. این عدد براتون در نظر گرفتم. اوکی کردم. بعد اومدم یک سکشن براش تعریف کردم که حالا مثلا شل هوموژن بود. حواستون به این باشه. کانتینیو رو میزنم. خب سیکنسی که داره سیکنسش 1 هستش برام اوکی میکنم و اینجا از قسمت از این سکشن اون متریال رو به قطعه اعمال میکنم. دان رو میزنم و اوکی رو خواهم کرد و قطعه کاملا برام ثبت میشه. خیلی خوب وارد اسمبلی شدم. در اسمبلی فقط اینو به حالت ایندیپندنت در آوردم. اوکی کردم و ایجادش کردم. در ماژول استپی که اینجا براش تعریف کردم خب اومدم استپ استاتیک جنرال بوده.
یا اینیشیال کانتینیو رو زدم، فقط اینجا اومدم اینو روی 1/10 براتون قرار دادم که تو چند تا استپ بیاد این رو برای من حل کنه. این کارا رو در قبلی بهتون توضیح دادم و اینجا فقط سریع بهتون میگم و رد میشم. اینجا وارد کریت باندری کاندینیشن شدم، کل این قسمت‌های گوشه رو براتون باندری کاندینیشن رو در واقع ایجاد کردم، از اینیشیال هم براتون استفاده کردم، کانتینیو رو زدم، اومدم اینجا. خیلی خوبه کل این گوشه رو برای خودتون انتخاب کنید، دان رو بزنید، البته این کستر برای خودتون استفاده کنید. وارد قسمت پریدیفاین فیلد شدم، یه اینیشیال براتون تعریف کردم، تمپرچر، کانتینیو رو زدم، برای کل مجموعه یک دمای اولیه بهش دادم. اینجا هم حواسمون بود که حالت یوزر دیفاین بر ما وجود نداره و نمیتونی از ساب روتین در قسمت اینیشیال استفاده کنی، خیلی مهم هستش. و کانستنت اینجا فقط فرقی کرده، اینجا از حالت کانستنت هم در واقع میتونی استفاده کنی و دو تا گزینه دیگه اینجا برام فعال شده که حالت گریدینت هستش و یکی حالت دیفاین شل بیم هستش که اینجا میتونی برای خودت تعریف کنی. اینجا حالا مثلا میتونی با استفاده از این گزینه که اینجا وجود داره، خب داره بهتون میگه دیگه تمپرچر پوینت هستش، میتونی پوینت های مختلف یا نقاط مختلف رو مشخص کنیم طبق اون چیزی که اینجا حالا واسه ما برای ما وجود داره. و گریدینت هستش که حالا میتونی گریدینت رو مشخص کنی اینجا برای خودت و یکم حالت کانستنت رو برای خودت در نظر بگیر که اینجا من حالا همون حالت کانستنت رو در نظر میگیرم که زیاد جواب برام مشکل نشه. پس سه تا حالت اینجا برام فعال شد وقتی که اومدم از شل براتون استفاده کردم در قسمت سکشنش. اون مگنیتودی که بهش دادم مگنیتود 30 بوده، خیلی خوب اوکی رو میزنم، دمای اولیه‌اش 30 بوده و وارد قسمت پریدیفاین فیلد شدم. اینجا اومدم استپ 1 رو براتون در نظر گرفتم، آلتر تمپرچر و کانتینیو رو زدم، برای کل مجموعه دان رو میزنی و اینجا هم گفتم دیگه یکیش میتونی گرادیانت رو در نظر بگیری، یکیش میتونی دما در نقاط مختلف رو بهش بدی. خیلی خوب من اینجا کانستنت رو براتون استفاده میکنم، حالت یوزر دیفاینش باشه، میگه باید از ساب روتین یوتمپ برای خودت استفاده کنی، این رو میدونم، اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. خیلی خوب به این صورت اومدم این کار براتون انجام دادم. بعدش در واقع اومدم در ماژول مشش قرار گرفتم، مشی که بهش دادم حالا میگه مش فری داره به من میده، من نمیخوام از مش فری براتون استفاده کنم، این رو میزنم، کواد رو میزنم، استراکچر اوکی میکنم که کامل برام سرز بشه. این مش رو براتون در نظر میگیرم، میگه مش 30 میخوای بزنی، خیلی مش بزرگی هستش، همون مش 5 رو براتون در نظر میگیرم، مشی که قبلا براتون ایجاد کردم. اوکی رو میزنم، یا اینجا برای خودت قرار میگیریم، میگه استاندارد هستش، شل هستش و لینیر هستش، ریدیوس اینتگریشنش فعال هستش. اوکی رو میزنی و میای اینجا مشی که داره رو برای خودت میزنی. این مشی هستش که برای این قطعه در نظر گرفتی. خیلی خوب، بعد از اینکه در واقع اومدم این کارا رو براش انجام دادم، وارد ماژول جاب میشم. جابی که اینجا براش تعریف میکنم خب جاب ساب روتین ما هستش دیگه، فقط اینجا اومدم ساب روتین رو براش در نظر گرفتم، کانتینیو رو میزنم و اینجا فقط میام اینجا این رو روی اتچ میکنم رو اون فایلی که مد نظر هست، این فایل من هستش، اوکی رو میزنم و اوکی خواهم کرد و ایجادش میکنم. بعدش در واقع میام تو ساب روتین خودم قرار میگیرم. اینجا نمیخوام چیزی رو دست بزنم، حالا بذارید همین برای من باشه، بذارید همین رو براتون. البته میتونید یه تمپ 2 هم بهش بدید، فرق نمیکنه، به اون صورت اون کمانش بهش میده دیگه، تو تمپ 2 کمانش برای قطعه ایجاد میشه، فرق نمیکنه. بذارید این کارو براتون انجام میدم که یه خورده ببینید چی میشه برای ما. تمپ 2 که هستش رو اینجا من از بذارید براتون بدم 100 که داشته باشیدش. خیلی خوب، کمانش بر من ایجاد میشه، هیچ چیز خاصی نیست. خیلی خوب، اینو براتون در نظر میگیرم در تمپ 2. خیلی خوب، اوکی رو حالا باید بزنم کنترل اس بزنم و سیوش کنم و اینجا اینو سابمیت کنم ببینم چه اتفاقی برای کار میفته. به حالت رانینگ در اومده و یعنی جواب کاملا درست هستش و بعدش بلافاصله بر ما کامپلت میشه و جواب ما میده. خیلی خوب، وارد قسمت ریزولتش میشم و اینجا اینو براتون میزنم. ببینید به این صورت داره بر من تغییر میکنه اون پلیتی که دارم. حالا میتونید خودتون مقایسه کنید دیگه، بزنید فیلمو عقب جلو کنید ببینید اون حالت سالیدی که بهش دادم چی شده و این حالت پلیتی که بهش دادم در واقع چی شده. خیلی خوب، وارد قسمت یوش میشم. یویی که داره به این صورت داره بر من تغییر میکنه. حالا یه تغییرات ریزی داره دیگه، چون قطعا قطعه فرق میکنه و اون شل بوده و این اینجا بر ما پلنار یا اون شل ما هستش و اونجا سالید بوده دیگه بر ما. خیلی خوب، به این صورت داره تغییر میکنه. من بذارید حالتهای مختلفش هم بهتون نشون بدم که داشته باشیدش. پس به این صورت این جوابی هم که داره، اون عددی هم که داره، این عدد هستش که مقدارش اینقدر هستش. حالا برای یو و برای تنش هم میتونید در واقع ببینید و ازش استفاده کنید. خیلی خوب بچه‌ها، پس بذارید حالت دوتا براتون قرار بدم که کامل داشته باشیدش. اینو به این صورت اینجا براتون قرار میدم و اینجوری ایجادش میکنم. خیلی خوب بچه‌ها، ممنون که تا اینجا با ما بودید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید. یکیش مربوط به قسمت قبلی و یکیش مربوط به قسمت بعدی ما هستش که براتون حتما ایجاد میکنم و بهتون توضیح خواهم داد در مورد ساب روتین ما هستش. تا قسمت دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.